ما موضوع رو انتخاب کردیم که موضوع خیلی جالب است. این برنامه مایکروسافت وارد است. برنامه وارد این پروسسور متنی به حساب می رود و برای نوشتن، خواندن و تحریر کردن متن ها خدمت می رساند. برنامه رقم 1 در جهان است. قریب در همه کامپیوترهای همین روی زمین، روی جهان همین برنامه وارد رو دیدن ممکن است. برنامه وارد خب اولین مرتبه از طرف پروگرامیست امریکایی ریچارد برودی که 10 نوامبر سال 1959 تولد شده است ساخته شده است. یعنی سال 1983 خب با نام وارد 1 یعنی ورسیه وارد 1 ساخته شد. خب اکنون برنامه وارد برای چندین سیستم های اپلیکیشنی پیش بینی شده است. روی خط آنها رو من نشان میدم. ورسیه ها برای MS DOS، مایکروسافت دوس از سال 1983 تا 1993 برای همین سیستم برنامه وارد ساخته شد و وارد 1 و وارد 2 وارد 3 تا وارد 6. بغیر از این باز برنامه وارد برای سیستم OS X شرکت اپل ساخته شد از سال 1987 تا 2014 سر کرده از وارد 3 و وارد 2016 هم ساخته شد. خب برای سیستم عاملی مایکروسافت ویندوز باشد از سال 1991 تا 2018 سر کرده از ورسیه 2 یعنی وارد 2 تا وارد 2019 ساخته برآمده شد. این بود معلومات کوتاه اویدی تاریخ و پیدایش برنامه وارد. اکنون با محیط مایکروسافت وارد شناس میشویم. خب این ورسیه 2010 هست. این رو میکشویم. خب با منیوهای مایکروسافت وارد 2010 شناس میشویم و خدا خواهد در درس دیگر با مایکروسافت وارد کار میکنیم. خب از قسمت بالای سر میکنیم. از هم بالا این داکومنت مایکروسافت وارد نقطه داکس نویسندگی است. این داکومنت مایکروسافت وارد نام حجت است. در اینجا میتواند نام شما باشد، میتواند رفرات باشد. مثلا شما رفرات می‌نویسید و آن را سخرانی میکنید و نامش را رفرات میماند. به جای همین داکومنت مایکروسافت وارد رفرات پیدا میشد و نقطه فرمتی همین وارد داک ایکس و بعد از این در همه برنامه ها نام برنامه نشان داده میشد مایکروسافت وارد. خب در این قسمت ها این نشانه برنامه هست و این برای سخرانی کردن است. خب این قفوی با پیشو همین خیلی دیگر. خب از منوی اول سر میکنیم. در ورسیه های پیش اینها رو منیو میگفتن و الحال باشد فکلات که میگن به زبان روسی، همه معنای منیو رو دارد. خب برنامه وارد 2010 از منیو فایل عبارت است. خب در این منیو فرمان های جایگیر هستند که فقط کار با فایل ها است. سخرانید فایل رو سخرانی میکند. ادکرید فایل رو میکشوید. ذکرید فایل رو محکم میکند. سویدنیا معلومات درباره همین فایل وارد. خب در اینجا میتونیم فایل رو یعنی حفظ کنیم، یعنی پرول گذاریم به فایل و در اینجا چندین معلومات های دیگر است. خب در اینجا پسلیدنیه بسیار فرمانی خوب است، یعنی مرتبه آخران با کدام فایل ها ما کار کردیم در اینجا روی خط آنها رو میبرد.
خب سازداد ساختن حجتی نو، انا پچت با چوب دادن حجت. همین وقتی که شما رفرنس می‌نویسید از همینجا چوب میکنید مثلا. خب دیگر پارامترهای وی خود. بعد از این منوی گلاونه، در منوی گلاونه خب انا این فرمان ها گروه بندی شده هستند و значок های آنها نشان داده میشوند، یعنی نشانه های فرمان ها. در جای اول вставить می‌ایستد. вставить این برای گذاشتن یا вставить کردن مثلا کلمه یا که رسمی نسخه برداری شده. خب ویریزد برای بریدن، کپی برای نسخه برداری کردن است. و در این قسمت شریفت است، در همین بلاک شریفت، یعنی کار با شریفت است. شریفت رو غوص میکنیم، خب کج میکنیم، تگش تا خط میکشیم. خب دیگر در این قسمت ابزاس، برای ابزاس کردن متن، یعنی از طرف چپ جایگیر کردن متن ها از بین، از طرف راست از دو طرف برابر کنی. خب این سرتیروفکای متن ها است، سطر ها است. خب دیگر و در اینجا استیل، نمودهای همین نوشتجات ها. خب در اینجا یک از فونکسیه های بسیار لازمی این نایتی است، گفتن. در اینجا باز زمینی است. اگر یکون کلمه خطا شد ما میتونیم همه کلمه های خطا شده رو یک بار اصلاح کنیم. خب دیگرش منیو هست، این اونقدر مهم نیست. خب دیگر вставка برای گذاشتن объект ها، گذاشتن جدول و رسم و فیگور و دیگر خدمت میکند. خب یکمش تیتولная страница، یعنی با اینجا اگر در ما انا میخوام تیتول، یعنی که نمودی همون صفحه رو خیلی دیگر کرده ممکن است. خب پوستای страница صفحه نو میسازد. خب در اینجا تبلیس است، ساختن جدول. خب در اینجا ایلوستراسی، خب یعنی گذاشتن رسم و کارتینکای فیگورای و دیاگرام و دیگر. خب در اینجا سیلکی برای گذاشتن به یگان سراغ است. کلان تیتول، یعنی در قسمت بالایی حجت یگان چی نویسندن. نامر страницы، گذاشتن رقم صفحه ها. و در اینجا تکست است، نادپیس، یعنی جای جدا کردن برای یگان متن نو. وارد ات، در اینجا شکلی همون حرف رو دیگر میکنیم. و بوکویتسا، این رو در عملیات دیدن برای بدتر. خب گذاشتن وقت و یعنی همه اون فرمان هایی که در اینجا هستن فقط برای گذاشتن است. разметка страницы، خب اینها کار با صفحه هستند. خب شکل صفحه چگونه باشد، کتابی که آلبوم نباشد. خب کلان که مثلا صفحه رو تقسیم میکنیم به دو ستون، به سه ستون دیگر. خب پادلوشکا، انا یگان نمونه تیار میکنیم با واسطه این. خب цвет границы، خب цвет страницы، یعنی با صفحه رنگ میگذاریم، یعنی زمینه صفحه رو رنگ گذاری میکنیم. خب گرانیت страницы برای گذاشتن رمکای رسم ها، صفحه ها. خب و غیره ها. در اینجا پلاژینی، وقتی که ما یکان رسم رو میگذاریم اونها رو جای هایشون رو با واسطه همین ها دیگر میکنیم. خب در اینجا سیلکی است برای ساختن مندرجه و دیگر کارها. خب برای سیلکی ساختن کانورت های و نکلیکه میسازیم. خب باز دیگر امکانیت ها رو در اینجا دارای میشد. رسنزیروانی، خب در اینجا ما میتوانیم به حجت یگان محدودیت گذاریم. اینا یکی از فونکسی های این چیست،
сахранӣ кунем ки масалан вайро фақат хонда тавонанду халос. хоб вид дар инҷо намуди саҳифаҳо танзим карда мешаванд. хоб линейка агар инамо гирем ана ин қисматҳо нест мешавад. сетка яъне ба саҳифаро ба сетка ҷудо мекунад катакчаҳо. масштаб саҳифаро калону хурд кардан аст, пеш овардан. хоб ва дигар макрос, сохтани макросҳо. хоб мо бо менюҳо шинос шудем, вале мо ягон кор накардем. хоб дар инҷа боз як тугмача аст. ҳамин лентаро масалан ина пахш кунем, боло мебарад. як бор пахш кунем, бо пайдо мешавад. хоб ана инҷо ин қисматҳо ино агар мо боло кунем, навиштани матн аз ҳаминҷо сар мешавад. агар мо поён кунем, аз инҷо сар мешавад нависан. хоб боз ин тасма ҳаст. ина тасмачаҳои тобдиҳӣ ин вертикали аст. хоб боз ана инҷо аз инҷо мо метавонем агар инамо ин тараф кунем, матн аз ҳаминҷа сар мешавад, нависондани матн аз ҳаминҷа сар мешавад. хоб агар ина ин тараф кунем, аз инҷа сар мешавад. хоб бо инҳо худатон боз мустақилона шинос мешавад. хоб боз як лента дигар аст. поёнда панели сатри ҳолат, яъне ки ҳамин дар барномаи вор чанд саҳифа ҳаст, дар инҷа нишон медиҳад. ҳозир як тука аст, дар инҷо як нависонда аст. яъне забони навишт дар инҷо англисӣ гузошта шудааст. ва дар инҷо тарзҳои хондани ҳамин чи аст, ҳуҷҷат аст. ина ё ки кор бо ҳуҷҷат аст да мақсад. хоб дар инҷо масштаб аст, калон хурд мекунем. хоб ин тугмачаҳои маҳкамкунӣ, калон ё хурд кардан, ин ғун кардани барнома аст. хулоси гап, мо бо муҳити Microsoft Word шинос шудем. агар видео ба шумо писанд омад, лайк гузоред, подписатсия кунед ва тугмачаи зангуларо пахш кунед. дар дарси дуюм бо барномаи Word 2010 кор мекунем. боқӣ дар амони худованд бошед, саломат бошед. то дарсҳои оянда.